یالا سلام. مادر بزرگ خوبی؟ سلامتی. چه خبر؟ سلامتی. بفرما مقدار از برم واسهتون. خواهش ممنون. میکنم. تماشا مرزای زری صاوی مرم صاوی میدان خیس. چقدر آب اومده داخل؟ چجوری آب اومد؟ یکی من داخل. دیگه بله نهانونی. بله اینو زغاله. آره ممنون دست نکنی. خواهش میکنم. همین گل خوش پیدا کن بیا بری سرش. گل خشک. بله سیفی تای اون هبریزم. نه هستی رفتم فدای نهاری. از همون دیروز ساله داره بارو میزنه. بارون سخته. آره سینه سیدون بارون هست. او مرزی و مرشا خونه بردو و بیست سیبه. دو داخل بارونی. نه خود تو چقدر کثیف شد. کمکی خراب بود. شیلی سینی که بارون سخته بارون. آره داخله. نه خوبه بیا. اون امتیاز سرد بارونی. همین شوره را بردار بعد گل خوش پیدا کن بیا بری زمین جا. اختانه مدن. شروع چه بهتره.
یا علی چقدر بارون زد. بارون نیست. همون چوبو بردار بیا بزن زیرش تا آب بیاد پایین. خیلی خرافت لماش او سيكو او مهزم خیلی خراب شد. بس اونا داخل ما اون الريكين برزن شتا اون اضعف مادر بزرگ اینجا خیلی آب است.
خیلی آب است. مادر بزرگ میگن انگار خانم افسانه داره میاد. اونجاست. ببینم خودشه. آره. اومد. یالا سلام. سلام. خوبی سلامتی؟ مادر با خوبی؟ سلام خوبی سلامتی؟ بفرمایید. لطفاً ما آقا صلاحی دست در نکردیم ممنون.
بفرما داخل. کاجری گفت آقای کتونه و هیمیل برایسته بچی از سر بشونم بیا داخل. نخزیرم تمام بیا ما در زده برو داخل چادر بش. بیا یا هیمیله خیلی ممنون. دست در نکنه. کسا بیدن تا اومم دست من یخ سیرون بفرما خود تفاش کن. دست در نکنی ممنون کن. بارون چه هزایش کسا بیدن دست در نکنی فایده اومد از ساوی سایتون نتینو نمازی ما بچه از کلونه اندازی که چه آدر میتونه که مدرسه؟ داخل شبانه روزیه. نه خواهشه که کنام کار تو و معلم بگید هوا بارون سرد تا بشمونم بگه هزینه شم هرچی بو میرم کاری کنانی کنم هزینه شنم یه جوی اینی کنم نه اشکی آما و معلم شو گفت خدا مرتنی دوام که تنی بام هر زید ماله توی خیلی رفتن آجی نه بزرش رفتم گام به سینم گناه داره نترسم چونم من دست در نکنی ممنون دلقایی دنیا و یه خیلی بود همون ماما خانه دامم همسایه مادرم بله. نه خوب. بیا یه شو بیرون کام هست خیلی ممنون. دست در نکنه. گفت آقا سوری بوی زبران کناسی بسیله دست در نکنی ما مادرم خیلی دوام که تا 3 روز یعنی گریه کردم مادر من خورده اخلاق چند دیری چندی هم دوام که هستم شو بارونزه چی خود هم ما شدیم خیلی سرد خوریا اما گفتم یعنی دخت بسیار بیان مادر و مادر اخیه بد اخلاقی یعنی گفتم بیان دلقای در رمه شاکن زایده هم بد اخلاقی دروی شانه بسده هرچی التماس هشم و دین شاخم پرسن یه دعوت چه با مادر ممنون بیننده که حمایت میکنه ممنونی من یه آقا معلم موتیباتی رو برداشتی دنی جوبیایی غیر از ما پنجشنبه شاید خیلی یا خوب ربیاشی یا هم شاید خوشی جان شاید هم ممنون همه آقایون که بسانه این نداشتی دست دیده دست در نکنی کالچردی بگو عدیل زامت هشم برم بارون بیام بگه من چونه یا مجبور کن به همه تونی شرایط مسیج گه و گم شرایط میتونه نزنده ای میتونه نمیترم که بیبسه دارو دارو هم بسته هم دو بسیار میکن من ممنون شو من عداف شو ای آقا خوبی هم به وسیله وطن عداف باید چی شاخ خوبی سیچه آه رفت سینه نانه او سیکون نتت سو بیرمی شو تا صفحه نبودم بتای اینی کنم که مچه کنایی آنه دفعه بتای مادر بزرگ گریه نکن. دیگه ما کمه چیز بوریم اینو گفتم ده بیام پیش مادر مخیه اخلاق بیان دارم و
رزنزه و جوم متناسی جوم گو جوم گایر او به سلیمانی رو نابود شکنه و نگاهی بیاد که اصلا باید ازدواج کنه سعودی با اوایل برداشت کنم به شهردار بیاره به یکی دیگام دعوا چه ایگاه این نداری؟ دایی آنسته اینه دیکنم خیلی همی و این تشتی؟ کابر همونه کنم یه خورده علقایی آشایی کنم این یه دنبه چایی کنم تو من یه شروع خوب یک برام نه به تایی نبید یکی بیافتری بیا اینه تایی فاطر این بهتری آره افسانه خانم بیا داخل هوا سرده باش مادر بزرگ گریه نکن مادر بزرگ söyler que me salmay bağırıyor çünkü. بیا خواهم بشه Bağır, bağırını Baş. bağırırsan
snijden ze eraf. حالا غیر ساده مستقیم. نه رزمه که تاینا و پاک سکنه اینا راتی بیا پاک سکنه بایستی بیا تا نگونه اینا و پاک سکنه بیا آوازی داشتی بخواه نه تا ایکنه نه مادر خیلی ندقه همون ما کاری کردیم یه راتی کنه به دست مادرم این واقعا مریض بیا بود هرچی باشه اما بکنی اصلا خوره نمامه این وسط خودت اشتباه چه باید دستی کنی تو صفحه یا تکر کنی کنی قراری نکنم مادر
مادر بزن برو آفرین مادر بزن هوا سرده برو پیش آتیش خودتو گرم کن برو بله. مادر بزن مواظب باش مادر بزن مادر بزن مادر بزن تو رو خدا پاشو مادر بزن مادر بزن مادر بزن مادر بزن مادر بزرگ بیا بیا مصابه مادر بزرگ حالت خوبه؟ نه نه اگه چی بکشنی از بیا پیکنه چاره نیارم باید برم نو تا بسیسه مادر بزرگ حالت خوبه؟ مادر بزرگ بیا پیش آتیش خودتو گرم کن یه لحظه سنسه کنیم درست کی بود تو میام من که تا بارون بارون رو برداره کنیم کمبل بتانه کنه درست کنیم تازیان نکن خدا خواست کنه بای بارون هم یه لایت میره این طرف خوش کنی باید این متساش کنه شیرین خوش کنه همیش یه طاله من مادر خود اخلاقش دیری سنگی هم با خون دعوا چی حالا یشو چی به سلام میره من کسی به سلام مردم یه سمایی یه جوجه آوار نه واسش کبابش کن تا بخوره این داخلی؟ بله آره مادر بزرگ لباس تو عوض کن
آب داری مادر بزن؟ مادر مادر بزن واسه تراس که خیلی یه چی رو بیره مادر بزن واقعا من باید که باعث تا بیرا فیتنه و بوی ایتنه اذیت و بو واقعا باید شد مقصر همش کرد اما بخاطر برای کاری کردی اونه نفراتی نکی واقعا من باید شد مادر بزن اینجا باید باقیتون اجزا دیده کامه تو شدی باید همه این همش تقصیر کرد فکر با اصابو من اونه نبکنی شد هیتنه بر روز برای خرای آشو چه بچه من نیرنه أنا بتناير دي ما بدي تاني أزيتي أبي نحكي تدري أنا بدي ناقص خلاص أنا بس والله ما ده أنا كنت من بالون بعد بياس برضه شو والله بيتنا فوقها صابون اسمه بانديا
نه آسانه ها باید بخواد چی یه کیلو ما به امناسی چاره سیچه‌ای به چطور از این شده یخ زیرا ما در یه جایی وقت ازاله نیریم که برای خوده با میشهش که نه بسیم الله آسان خیلی ازیتی ها بود خود من در این نبیانم این تایو فریزه ایمان بخشی خانم پراتوتا بله. نه یه جای تیره نوری که مادر بزرگ بایی واقعا گناه داره منم خودم داخل خوابگاه میخوابم. دانشجو هم من به استمانم به مادر بزرگ کمک میکنم. خب فرازه من ندید مادر های بله. چه وقتی یعنی گفته در توان نتونه داشته بود بودشتن بگوید سنام نه من داخل خوابگاه میخوابم. یه چی بیره که بچش بیچرده خیلی خوبی علاقه خوده که آره. بچش بیچردن طلقه یه توی راستونه خیلی تنزده بود واقعا من خیلی سیش متاسفم این کاره همش باسش کشوی کرش باسا بی چی تنه بربخته و بیم و خشای تنه زدیده و همش مقصه کشه کرش خیلی بیده الان این بارون میگفتم الان ریس به تلا من این بارون گناه داره باید برم الان دست مادر بزرگ در نکنه به تلا و مدرسه نیره هوانه انسان می سرمایه نتی آره. سیخش ناراتم واقعا خیلی سیخش ناراتم نه چه کنم هیچ مادر- کاریم و دستم بر نیاد مادر بزرگ من گناه داره. خیلی آره. دلم براش میسوزه. نمیدونن شبا چجوری جا میخوابه با این بارون هوا سرد. با مجبوری آره. چه بسن پسرش تنهاش کنه بسن آره. مادر بزرگ ازیتی رو بوده این کاری کنی بیدش کن اینو منو بادت میشه نبود من ندی با خوشگل استی ترسام همسایه مادرم می بارون به ممتانه بیار و در ازیت بود ترسام سرما بخیره بیو به کارم نهایی تامو برن خیلی ممنون که از سر به مادر بزرگ بزنی. پاشتا تیکنا خانا فیلم ادار همه تشکه که چشکه گناه داره من واقعا خیلی براشم این ناراحت متسی پاشتا تیکنا اینش که همه تشکه که چشکه چشم. از بینندگان عزیز من از بینندگان عزیز خیلی ممنونم که حمایت از مادر بزرگ میکنم. مادر بزرگ خرافه سلامت خوش اومدی. خداحافظ. دست خانه آسانه در نکنه که پتو براسن سنه چیزی نیمه چی خام نه نسو بدست سی مامه بو اسمونه می اینمی
دست دانه ممنون چیو؟ که بچه مکنه میست این تشت اینو؟ باش کرک چی؟ نه نه نو نه. پشتم باشه که میتونه درست کنی
خیلی بفرما. خیلی ممنون، دست در نکنه. سایه درنک. خیلی ممنون. عزیزم دست در نکنه. سایه درنک. نوش جون.